سلام رفیق، حالت دلت چطوره و خوش اومدی به یه ویدیو دیگه از کانال خودتون، یعنی کانال تایگر پابجی. امروز برابکس اومدم با یه ویدیو فوق العاده دیگه در خدمت شما و قراره که امروز بنا به درخواست خودتون که توی تلگرام و توی کامنت ها به من پیام داده بودین که کلا یک وی پی ان جدید و یک وی پی ان خفن برام بذار، که من امروز براتون یکی از خفن ترین و بهترین وی پی ان ها رو آوردم که فوق العاده خفنه و برای وبگردی که اصلا عالیه و برای پابجی موبایل یا برای کلا دانلود مپ یا لباس چیزی هم که اصلا خیلی گاده تعریفشو نمی‌کنم، خودتون کلا ببینین و خلاص ازش استفاده کنین. که خب رفقا، قبل از اینکه بریم سراغ ادامه ویدیو لطفا ویدیو رو لایک کن، کانال رو سابسکرایب کن، زنگوله هم که خیلی مهمه لطفا زنگوله‌شو بذار روی آل تا همیشه ویدیو میذارم جز اولین نفراتی باشی که میای میبینی و ازش استفاده میکنی. عشق منی، بریم سراغ ادامه ویدیو. لیتس گو. خب رفقا، همونجور که اول ویدیو براتون گفتم، امروز قراره که براتون یکی از خفن ترین و بهترین وی پی ان های رایگان حال حاضر رو بدم که فوق العاده خفنه و کلا وقتی که شما وارد خود همون برنامه یا خود همون وی پی ان بشین یک دسترسی ازتون میخواد، دسترسی رو براش بدین و بعد میبینین که خودتون کلا سرورهای مختلفی داره و خوبی این وی پی ان به اینه که کلا نگاه میکنه که اینترنتتون چجوریه و خلاصه بستگی به اینترنت خودتون سه تا از بهترین سرورها رو براتون تیک سبز جلوش فعال میکنه، یعنی این سه تا بهترین سرورهایی که شما میتونید ازش استفاده کنید. و خب رفقا، من کلا اینو هم برای یوتیوب، هم برای اینستاگرام، هم برای تلگرام و هم برای تیک تاک این همه اینترنت میخواد. واقعا من تست گرفتم، فوق العاده خفنه و حالا خود من با سیم کارت همراه اول تست کردم، ولی خب خود برنامه زده بود که کلا برای همه اینترنت ها جواب میده و خلاصه برای هر اینترنتی و برای هر منطقه یک سرور مخصوص براتون بالا میاره. که رفقا این وی پی ان فوق العاده خفنه و من این وی پی ان رو مثل همیشه براتون توی بخش گیم پلی اسمشو میذارم و خود وی پی ان هم براتون مثل همیشه توی کانال تلگرامی خودم قرار میدم که اسم کانال تلگرام این پایین میاد، تایگر پابجی سرچ کنین میاره بالا و لینکش هم که اگر میخواستین از طریق لینک وارد بشین توی دیسکریپشن ویدیو کلا لینک کانال تلگرام رو میذارم، وارد کانال تلگرامی من بشین، وی پی ان رو دانلود کنین و ازش استفاده کنین. و خب رفقا، ازش میتونین برای پابجی هم استفاده کنین و خوبیش برای اینه که برای همه گوشی‌ها کار میکنه، برای همه اینترنت‌ها کار میکنه و فوق العاده خفنه. منم دیگه زیاد نمیخوام حرف بزنم و ناگفته نمونه. اگر دیدین که کلا توی بخش گیم پلی پینگ هم خیلی خوب بود، رجیسترش خیلی خفن بود، همش به خاطر دی ان اس دیروزیه که فوق العاده خفنه و کلا پینگی که برای من میده پینگ بین 50 55 گیگا که رجیسترش اصلا فوق العاده. خودتون بخش گیم پلی رو ببینید و اگر دی ان اس هم لازم داشتین ویدیو دیروزمون رو حتما ببینید. عشق من این رفقا، خیلی دوستتون دارم. دم همتون گرم تا ویدیو بعدی. خدایا رو نگهدار همتون. Team victory!